شب شعر، شعری از شاعر گرانمایه مقیم لندن مهرانگیز رساپور میم پگاه، برگرفته از فصلنامه فرهنگی پژوهشی کارنامه چاپ فرانسه. همه با هم نشسته تنگاتنگ، نه خورشید میگوید شب باید بمیرد آنگاه که من میآیم، نه شب میگوید خورشید مرا میکشد اگر بیایم. بهار دست در گردن زمستان، پاییز نشسته بر زانوی بهار و تابستان میوه تعارف میکند. سحر لمیده اندیشمندانه روی رانهای برنزی ظهر متبسم و خورشید صورتی برآمده است تا ماه و ستاره نیز بتابند نقره‌ای در حضورش. شب شعر، شب شگفتی بیابان از آبادی، شب مبهوت ماندن زندانبان از پرواز زندانیان، شب قلقله موجودات فضایی روی شاخه ها، پشت پنجره ها، زیر صندلی ها، توی کیف ها، شب آشتی پرنده با من که گفتم پرنده دیگر نه، شب تلنگر، شب نظافت، شب حل شدن دیوارها در هوای تازه، شب قهقاه درها و پنجره ها و چفت ها و قفل ها. شب شعر، شبی که هر شماره ای را که بگیری همه خانه های جهان زنگ میزنند، و شب سخنرانی عشق، گریه های کاسب کارانه در عشق های محقر و تبسم محلول در سپاسگزاری های سیاسی همچون پالتویست که تکمه هایش با سرما روی هم ریخته باشند. ماهی خودخواه یادش باشد اگر آب رهایش کند، مورچگان به دلداریش می آیند. شب شعر، شب تجسم صداهای چشمگیر، صدای پرت شدن شعرهای یک بار مصرف در زباله‌دان‌های خالی، صدای آمرانه نهنگ که می گوید دریا سطحی است، می خواهم در عمق شنا کنم، صدای همدردی پزشک با بیمار چنان که پیدا نیست کدام یک از درد دارند میمیرند، و صدای هل هله پرندگان دنبال سفینه شعر که کمانه میکند به سوی سیاره بیمرگان. کبوتر جاه طلبی که لانه اش را بر پشت بام یک قصر ساخته است به خود خندش میگیرد. شب زن، شب مرد، شب منحصر به فرد، شب شعر، شب پیچیدن شلاق گرد گردن شلاق زن، شب نو، شب من، شب تو، شبی که باد هم حتی خود را از مأموریت ازلیش میتکاند و فکر میکند، و شب خیره ماندن پیامبران به کلیساها و کنیساها و مسجدهای معتاد به دروغ، شبی که شرائینم از شکوهی شگرف متبلور می شوند، شبی که تو از این حوالی عبور می کنی. و تا بعد شاید. چون گفتنی باشد و همه عالم از ریش من درآویزد که مگر نگویم، اگرچه بعد از هزار سال باشد، این سخن
بدان کس برسد که من خواسته باشم.